سلام عرض ادب به قادر میکنم. خب این یکی که دیگه شهر دیگه ماسونو سیبده بخواست بزنیم سر رو شهرم به تارگت نبیده بشه شاکرم نکن. سر رو میزنم یه دونه میزنم. ممنونم. نفر بعد. ولی من تو رو شهر ندارم. شماره 2 بازی چون تارگت زدی تک تارگت فقط به 3 بازی. شما رو میزنم 2 بازی. یه دونه هم میزنم اون 4 که میخنده و یه دونه هم میزنم اون 11 که میخنده. دست بتابد. منم تعامل میکنم برای دیگه کم میمونه. بازیکن شماره 4 صحبت میکنه. 3 بازی فردا گردن 4 بازی میری بیرون فرودگاه ملک عبدالعزیز جده پیاده میشی. پس فردا من گانشو میخورم قربون شکل ماهت بشم. هم یک شهره هم 2 شهره. من میخوام با برایندشون بازی کنم. گردن 4 بازی میری بیرون. 3 بازی شو مافیا بازی. بازیکن شماره 5 صحبت میکنه. ارادت چطورین؟ به بعد سالها به پیکی خوش آمدم. خب سر رو میدیم بیرون و هفترم حرفه‌ای میزنه، 12 ماسون میشینه که بهتره که بازیکن شماره 6 صحبت میکنه. به دوستان دم احترام 1 تا 12 دو تا گاد اصلی روز ببین چه کردی با عالم. روز اینو گوش بده. بازیکن شماره 7 صحبت میکنه. سلام مدیر 1 تا 12 بازی. ببین من دیروز یه شبای اطلاقی بازی کردم، همه بلند شدن اطلاق کردم. میخوام اطلاق کنم شهرونده بازی. من 4 و 5 رو با هم میزنم. میدونی چی میگم؟ هم 4 ببین 3 بلند شده 3 تا تارگت. بازیکن شماره 8. دو یه دونه زده 4 تا فقط 3 رو دید. سلام دوستان، امیر 46 هم 38 بازی نشستم دوستان. 4 و 5 و 6 رو با هم دیگه تارگت میکنم. 4 بازی باز تو شما ما پلیر نمیدیم بیرون. شما رو میدیم کردم گردن گیری با فکت خیار. بازیکن شماره 9. دوستان شبتون بخیر. باز میخوام گوشیم زنگ خورد صداتون رو نشنیدم، فقط این 8 رو گفتم. بازی رو مافیا داری درست؟ 8 بازی داداش منم تو رو گردن میگیرم. این فردا ستا یارم. بازیکن شماره 10 صحبت میکنه. خدمت دوستان گل، امیدوارم بازی خوبی در چین ادب داشته باشیم. خب اون طرفو فردا میذارم تا خودشون با هم دیگه درگیر بشن. یه دونه 7 رو فورس 100 مافیا دارم، یه دونه 8 رو نیمی در نیمی، یعنی 7 و 8 جفت مافیا دارم. تو سه بازیکن شماره 11. 3 5 7 8 یقتون میکنم فردا. 3 5 7 8 یقتون میکنم فردا. دیتا صبح دیسلایک بود. 46 تو میکنم 66 75 85 100 3 5 7 8 فردا هم گوششو تا فردا شب با یارا چه صحبت های نفر بعد. خوش آنان که الله یاریشان می حمد و قلوب والله یاریشان. ممل داداش گلم میری بیرون برادر من. شب میشه. تیم مافیا بیدار. اینا نگاه کن، من باید بهم ایمان بیارید مافیا میگیرم هیچکی قبول نمیکنه.
یک روز دیگه شروع میشه. یک دور صحبت همه بازیکنان رو میشنویم و امکان دادن چالش نیز آزاد. ببین من با کارت شهروندیم یه مسیر دارم 7-8 آکس گذاشتن با اون سه که بلند شده به اون دوی گفته مافیا، ولی من به اون دوی میگم شهروند دیسلایک میدم، به من نگاه نمیکنه. 3-4 گردنش گرفته، هفته از کارت سه ورود به بازی داشته. این 7-8 جفت مشکوکای بازی هن. مسیر شهروندی دارم میدم 7-8 بازی دیسلایک. با چی با شهر تعامل نمی کنی؟ من شهروند گفتم شهرم، دوی گفته یکی بازی با تو تعامل میکنم منم شهرم، سه گفته دوی قطعی مافیاست. چرا بلند شدید در کارت سه دارید به چاره میزنید؟ چاره مسیح شهریش بوده، گفته سه قطعی مافیاست. شما چرا بلند شدید در کارت اون سه به چاره زدید؟ سه بازی تو خودت هم مشکوکی ها، دارم مسیر بهت میدم. بازیکن شماره 6. بابا چشم باز کردن علنا با همه رو گذاشت. من 7-8 هم دارم، ولی این دهی که تارگتش باز همون 7-8 بوده جدی مافیاست. این سه هم فرو ریخته. یعنی تارگت های من کلا بین اینا میچرخه. واقعیتون رو شدن در رو به ساید من بدید بیرون گانشو میخورن. در رو به روز موزه بده در به ساید من میره بیرون گانشو میخورن. اوکی به روز در رو من گردن میگیرم. فایت مافیاییش این حاضر باز کردن با کل دک الا 7-8 رو گذاشته. من خلاف جهت باوری کرد میکنم و این داره مافیاست. میبینی آده بچرخه. بازیکن شماره 2. کشت منو. خب ببین فکته، ببین سر رو میزنم که من با یکی که ماسان خواسته تعامل کردم. خب منو داره میزنش قطعی شهروندم. ببین میخوام شوشم دیگه، یک شهر 11 شهر 4 هم شهره. 7-8 رو میزنم 10 برایندش امروز میشنوم، چون ببین قطعی 7-8 که مشکوک بودن و زده خودش موظف تونست بزنه. پس من 7-8-10 رو دارم. بازیکن شماره 10. عزیز دیروز آهنگ گذاشتی، من آیس گذاشتم چشم باز کنم یا شما؟ شیشه عزیز یک عزیز زده 7-8، من زدم 7-8. امروز 7 رم گردن میگیرم، 11 هم زده 7-8. من 11 و ماف داری، من گردن میگیری با یک کاری نداری. این فکتت درسته شیشه بازی؟ 7 که امروز میره درسته؟ نمیتونی ازش هم بزنی داداش گفت به چرخت. بازیکن شماره 3. سمی بازی میکنید یک بازی. شما ماسون خواستیم، منم به شما برایند دادم، ولی دو بازی که به من صدات نمیاد. یه ورود خروج بزن، خروج و ورود بزن. بازیکن شماره 4 صحبت میکنه. تا دیدی با فکت سوت میخوام خودتو بدم بیرون شماره 8. اون قلبی که بغل اسمت گذاشتی داشت پسرونش هم از بیبی برای من بفرسته، منم بغل اسمم بذارم. آقا سه بلند شده میگه بروز تو ماسون خواستی، من بهت برایند دادم گفتم فردا تعامل کنیم ماسون خواستی. خود دو هم بلند شده بعد گفته یک بازی من برایند میدم. چی یعنی میدم دیگه تو فردا تکلیفت مشخص بشه. خیلی تارگتش مفت بود. این 8 که بلند شد از کارت 3 منو زد، باز این تارگتش مفتر بود نسبت به من. 3-7-8 بازی رو بزن شخون بزن توش مافیا بکش بیرون. این رضا من نفهمیدم تو از کجا یهو بلند شدی داداش دانلود شده اون 10 رو آوردی این وسط. اصلا من نفهمیدم داداش. الان مسیر بین 3 و 7. بازیکن شماره 8. این همه برای فکت منو میارن ولی شما رو میدونه با هم میگن. توجه کردی؟ بعد داداش من این من از کارت 3 تو رو زدم 4 بازی. آقا صدای یه نفر دیگه رو مایک منه. فعلا به تا بعد 12 بازی چالشتون برای بنده است. اوکی بفرمایید. 8 بازی من دارم چالش میدم نمیگیره.
ای بابا گاد عزیز بدین به 8 بازی. من نمیتونم، باگ خورده بازی. دارید صدای بنده رو دوستان؟ دوستان صدای بنده رو دارید؟ نمیشه. ببینم به بازیکن 7 شماره میشه بدم. 5 صحبت میکنه. نمیشه. گاده بازی به هیچ کس نمیده. واقعا میگم دوستان نمی من میاد دوستان میاد. گاد عزیز صدای من نمیاد، فکر کنم کسی لایک و دیسلایک نمیده. به 8 بازی میخوام چالش بدم. هنوز صداش برای مامان شما تو باز میاد؟ برای من که داره مامان میاد. نتت وصله به نمیشه. طرف یکی تارگتش کرده، تارگت بک کرده، کردیش فکت میخوای بدیش بیرون 4 بازی. بعد تو پلیری که 8 بازی رو نبینی، 7 نفر صحبت کردن، تک تارگت 8 بازی، 11 بازی از اون گل تره. تو پلیری هستی که اینا رو ندیدی؟ 11 بازی تو پلیری هستی که 8 ندیدی؟ شما با هم مافیایید. خوبه؟ مشکل شما رو با هم چنگ کرد. امروز هم اجماع 11 بازی میخوام دوستان. شهروند با من رأی میکشه زیر 11 بازی. گانشو فردا من میخورم. قشنگه. چطورم 11 بازی؟ چنه یارادم زدم. کیف کردی؟ ببین 5 بازی رو 12 گرفت. حالا ببینم 12 چی میگه. سیت 3 هستی؟ مایک بهت بدم؟ دوستان ببخشید من تلفن زنگ خورد، وای فای من قطع شد. شرمنده. صدای بنده رو الان دارید دوستان؟ صدای بنده رو دارید؟ اوکی. باشم میگفتم یک بازی شما ماسون خواستید، دید سلکتیو دارید. چرا دو رو نمیبینید، در رو میبینید؟ ها منم واسه شما ماسون رو خواستم دیگه، درسته؟ گفتم تو این دک شما ماسون رو خواست، به هم نمیزنم، ماسون با شما میشینه. اما 2 بازی شما به شدت برای من مشکوک هستین و 4 بازی شما هم 4 بازی حرف میزنم زیر ما که مطمئن باشن فرد. بروز با تو هم نمیته که بروز ماسون. ها صدا میاد؟ صدامو داری؟ میگم بروز مطمئن باشن فردا ماسون نمیتره که این 8 فکر کنم قنچه کرد. 8 رو میدیم بیرون. 11 بازی 5 و 6 و 7 و 8 ما که به هم میزنیم همه رو هم باکس کردی. آره خب فردا بروز رد خونم میگیریم میریم سراغ 11. امروز باید به 8 بازیکن شماره 9 صحبت میکنه. گم آقای 5 بازی مگه اون 8 رو مافیا نداری؟ 8 خواستار خروج اون 11 است تو این دک. ها بعد گفته 12 5 رو گرفته ولی 11 از این دک بره بیرون. داداش مگه من دیروز گفتم با چشم باز بکنم میفروشمت؟ مگه تو شبت نگفتم با چشم باز میکنم فردا من میفروشمت، فردا خودم سفید یخچالی میشینم تو دک؟ ها چرا بسیرت به من نمیخوره تو این دک؟ اشتباه. ببین کسی دیگری باش باکس نکنید تو بازی. ممکنه یه نفر بین اینا شهروند باشه بعد دستش نمیاد بالا واسش 8 بازی رو میدید بیرون، گانش من میخورم تو بازی. داداش دیروز بابا من صدا هیچ کی رو دیروز تو بازی. سپاسگزارم. نفر بعد. داشتین فکر کنم یه 2 ماه یه طلب از ما داری. این طلب 2 ماه آخرش بهت میدیم. تو یه امروزی با دست من تعامل کن داداش. این 10 رو به 7 و 8 هستم، فرار نمی کنم. فردا اگه من بودم با دستم 10 رو میدی بیرون، امروز با دست تو بازی کنم. فردا من بودم والا داداش شماره کارتت هم بده، اون طلب تو من میزنم. یه ساعت دیگه میرم بیرون از این طلب تو من بهت میدم. آقا شهروند میخوام بکنم. 2 شهر 1 شهر ممه رضا شهر سیت 11. آره 3 تا شهروند من دارم. بچسب. سپاسگزارم. نفر بعد. 5 عزیز داداش گلم، تو یه مسیر داشتی سید احمد بازی. من فقط این دیالوگو بلدم. فقط این دیالوگو بلدم. تو چرا به من نزدی؟ تو چرا دنده نمیخوری؟ چرا 8 میخوره تو نمیخوری؟
ها؟ باشو بهم بگو چرا. برای اینکه یک بازی زدتش باید دنده بخوره. تو چرا دنده نمیخوری؟ تو گردن منی. رای 1 2 3 4 5 هم بهت میدم. مرسی. نفر بعد. من خودم شهرم، ولی از این که منو با 8 باکس میکنین، این 8 رو بیشتر برام مشکوک میکنه. بعد 8 بازی 11 روز بلایند به من زده، درسته؟ امروز بازی ببین یا یار فروشی بین 8 و 11، درسته؟ من امروز سید احمد میگی 5 مافیا یه روز با بهروز بازی میکنم، کارتم شهروندیه دیگه. بهروز مگه نمیگه 7 و 8، درسته؟ کارت من شهروندیه، 8 رو اجماع میکنی، درسته؟ من بازی نمیخونه. تو یه مسیر داری فقط 8 بازی، 8 بلند شده تک تارتیت میگه 11 بره بیرون، درسته؟ 6 بازی، پس 11 وقتی سفید میکنی یه مسیر داری 8 بازی، 6 هم بازیش میکنه. قانون خروج در منو بازیکن شماره 4. ما حس کردیم هفته داره 8 رو میفروشه. آره من کم که حسی دارم نزداد نمیدونم برای چی حس کردم هفته داره. خانم سه بازی شما صحبت من شنیدی خانم پرنسس؟ نشنیدی. بعد الان چجوری من برات مشکوکم؟ یه تارگت بهت زدم برات مشکوکم روز بلایند بازی. 8م که اصلا کاری به کارش نداری دیگه. 8م که از کاوری تو داره منو میزنه اصلا کاری به کارش نداری. قربون شکل ماهت بشن. این سه خیلی مافیاسا. خب تو مگه نمیگی من میخوام برآینده یک رو ماسون فاصله در بیاد برام؟ مگه دو برای یک برآیند نخواستم در بیاره؟ چجوری دو رو تارگت داری؟ چه صحبت؟ بازیکن شماره 8. نرسه بازی پاشد گفت 2 منو تارگت کرد، من تارگت بکش کردم، همینو نفهمیدی هنوز 4 بازی؟ 2 روز پا میشه به 3 میگی چطوری تارگتش داری؟ چطوری تارگت؟ آقا همینطوری تارگتش داره، همونطوری که من تو رو تارگت دارم تو منو تارگت داری. گرفتی 4 بازی؟ 7 بازی من دارم بهت میگم دادا، هر کی منو برای من فکت میاره تو هم با من میذاره توی کاسه. تو میشه به من میگی مافیا؟ تو اگه کارت شهری باشه باید منو شهر بدونی. چجوری منو مافیا داری؟ بعد 6 بازی کلا مسیرت یه جای دیگه است داداش. شما هم میتونی یه مافیا باشی. 11 بازی بیا دنده بده. بیا بدم قشنگ دنده بده، بگو 8 باز کن. 9 بازی دیگه هیچی نداری بگی؟ نه ذهنت اصلا قفل تارگتی زدی دیگه، نه رو 8 بازی صحبت هیچکی رو نشیدی، ولی 8 بازی. بازیکن شماره 11. سیت 3 میخوام چالش بگیرم. خب لام از سبا چالش بدید بتونم برایندم و کف دک اون لحظه بیارم. سیت 3 دید سلکتیو شما داری کف دک، نه بهروز. سیت 2 تعامل کرده زدیش، بعد میگی چرا 2 که تعامل کرده رو نمیزنی منو میزنی؟ خب چون شما سیت 2 بازی رو تارگت کردی کف دک. همچنان دارم میگم 3 5 7 8 تو همینا در میاد. قشنگ تو همینا در میاد. قشنگ تو خودتون در میاد. سر چالش هم برگم میارم چون ترنم هم میگیری داره میسوزه. کفری هم چالش نمیدید به نوبت بالا. همین دلش دارم. بازیکن شماره 9 صحبت میکنه. بازی داداش گلان، تو فقط بگو نوع تو این دک مافیاست. و داداش تو باید واسه من فکر بیاری تو بازی، چطور صدا بقیه رو نشنیدی فقط میگه 8 تو این دک مافیاست. و داداش تو با منم نمیگی مافیای این دک. زیرمت داداش پارو چی میزنی روی این 8؟ پارو چی میزنید روی این 8 میخواد بزنید چی ورو بر تو بازی؟ 8 فردا خون شهروند بازی من تو بازی بودم گانش خودم میخورم تو بازی. مسیرم اشتباه بوده، هرچی خودم تاوانشو پس میدم. هم چی میزنید از روی این 8 تو این دک؟ 8 بازی داداش سایدت فقط با من در میاد دیگه. گفتم بغلش کسی دیگه رو باکس نکنید تو بازی. میدونم دارید کیا رو با کیا باکس میکنید. حواسم همه چی به بازی هستم. 8 امروز میره بیرون گانش من فردا میخورم تو بازی. بازیکن بعد. دوستان گل چالش هر کسی میخواد اول بگه. یک ذهن مریضی من دارم، میگم 8 باگ شهروندی داشته، الان فقط 8 چارت میشه. 7 و 8 رو گفتیم، 7 داره. بفرم بهروز جان.
7 بازی رو من نظرم اینه، حالا بهروز محمد رضا بگن چیه، 7 رو میگم خروج کنیم، 8 باشه فردا دیگه در نمیرن دوتا. ببین یه چیز دیگه، 6 بازی فردا اگر بمب رود نباشه میشی مافیا، اگر مافیا نباشی همین فردا بگو سر دست من خودم میرم داداش گل عزیز دلی. اوکی مشکلی نیست، گرفتم. سر دست عزیزم یه ذره مشکوکم به 9 بازی داداش، حسم میگه تو هم مافیا. بازیکن شماره 1 صحبت میکنه. هفته معتقده بین 7 و 8 یک عدد مافیاست، یعنی خودش میدونه که بین 8 و خودش یه دونه مافیاست، پس میخواد 8 رو بده بیرون سایت در بیاد. درسته؟ هفته بازی 8 بخونه شبن تو میشی مافیاره. شماره 7 پولک شوملقش سیت 7 خروجی بازیتونه. این شیشه رو حرفه‌ای بزنه، امتیازش مال خودش، امتیاز حرفه‌ای واسه شیشه مال خودش، جدی دارم میگم، امتیازش مال خوده. محسن هم که میدونه کجا بشینه، دکترم که میدونه، ما بقیتون دیگه نبینم ما به این دو بازیکن شماره 11 صحبت میکنه. من که میشینه سیت یک سیو دکتر هم میشینه. من که اصلا سیو دکتر تا آخر بازی نمیخوام، اصلا نیازی به سیو دکتر ندارم تو این دک. سیت 7 فلاک داداش، این چالش واسه خودت، وصیت تو قبل اینکه رای بکشن زیرت انجام بده. همینجا بلند شو وصیت کن، قشنگ رد خون تو بذار، بگو کی میخوام وصیت کن واسه من. اردوغان داداش تو یا هفته میره دیگه، مگه الان ما نمیگیم 3 5 7 8 مشکوکن تو دک؟ مگه نمیاد ما اینطور رو خلق میکنه رضا میگه ماهی مشکوکه؟ بده سیت هفته بره، تکلیف کف دک مشخص بشه. امروز سیت 7 از دک میره بیرون. من یه روز تو بازیتون نمیام ببینم چیکار میکنید. از فردا میام، از فردا مستقیم میپرم تو بازی. سیوم نمیخوام، اما بکشید زیر این هفته بره بیرون. داداش که بس صحبت های نفر بعد. از شیشه بلند شده سفید کرده، خوشت اومد، یه مسیر داشتی بین 7 و 8 8 رو بکوبی. درسته؟ من تو رو 8 رو گذاره. ببین ماسون به هیچ عنوان با یک بازی نمیشینه. ماسون و سیو دکتر رو واسه خودم میخوام. بهروز من بلند شدم با دیالوگ شهروندی میکنم، میگم سیت برای این یا 12 نفر رو شنیدی، 13 بلند شدی تو تا تارگت زدی 7 و 8. خب میگم من شهرم دیگه، مافیا بعدید 8 رو اجماع کن. میخوام بازی تو در بیاد. به سید احمدی اختار شهروندی میدم. ماسون فقط با من میشینه با سیو دکتر، فردا با شهر کار دارم. بازیکن شماره 12. به من چرا اختیار شهروندی دادی؟ ها؟ من یکیشونو فراری دادم، حالا بیام دراغ دومی. شما بزنید در و دیوار برا خودتون. من اصلا ذهنم جای دیگه ایه. اردوان داداش تو چرا زبون پنجه میشی؟ ها؟ من اونو فراری دارم، تو رو هم فراری میدم اردوان. فراریت میدم. حالا ببین شما هی بچرخید برا خودتون، در و دیوارید خوب بچرخید. سید احمد تو بازیه. میاو اردوان باشه؟ بازیکن شماره 3. چه بازی؟ شما ماسون رو میخوای، سیو دکتر رو میخوای، حرفه‌ای رو مسیر میش میدی. اینجا ندارد ها شماره 1 بازی. آره امروز که نباید رای بدیم، چون میدونی چرا؟ اون یکه ماسون خواسته با سیو دکتر، درسته؟ هنوز ابیلیتی فعال نشده، میگه اون دوه شهرونده. دوه چی وارد بازی کرده؟ چرا بین اون 2 و 4 که من دارم مافیا تاگت بک میکنم مسیر چیز دنده نمیخوره؟ دوستان دقت داشتی باشی را. این دوه رو یکی شهروند داره، هنوز ابیلیتی فعال نشده، اینجا ندارد دوستان. آره من تک دارم. رأی گیری شروع میشه. مرسی. نفر بعد. نفر بعد.
نفره بعد. مرسی. نفر بعد. نفر بعد. بازیکن بعد. بازیکن بعد. که میان تو دفاعیه هیچ عنوان سیو دکتر نخوایم. بازیکن بعد. بازیکن بعد. نفر بعد. بازیکنان شماره 3 و 7 میرن برای دفاعیه. خب شهروند که اصلا قطعی به بنده درک بده، درسته؟ بذارید مافیا سه تا مافیا و یه زودیاک به بنده رای بدن، درسته؟ میشه 4 نفر. تو همینا مشخص میشه. شیشه بازیه که بازی برای شما حرفه‌ای رو خواسته. خب بعد اینجا شما می پشت دست من دفاع کردم، از شما گفتم اینجا اگر شما ماسون خواسته که بازی حرفه‌ای رو نباید بخواد، اما اینجا ندارد. شیشه بازی شما بلند شدی رأی بازیکن شماره 7 صحبت میکنه. ببین شیشه معافتونه. من گفتم، حتی بلند شدم گفتم ماسون با من بشینه. نمیفهمین دیگه. مگه نگفتین 7 و 8؟ خودم من بلند شدم 8 رو کوبیدم. 8 چرا نیومد؟ گفتم من از این میترسم منو داریم با 8 باکس میکنیم. این 8 رو بیشتر واسم سیاه کرد. ماسون با یکی نمیشینه. شهروند به هیچ عنوان به من. میریم برای رای گیری. مرسی. نفر بعد. بازیکن شماره 7 با رأی اکثریت از بازی میره بیرون و کلام آخرش رو میشنویم. ببین 2 6 11 2 هم موافق. تعامل کرد با یکه. اومدم تعامل کردم. مگه نگفتین 7 و 8؟ فردا 6 رو اجماع میکنین ها. پشت بندش 2 بعد 11. اف 11 هم بزن. شب میشه.